برای پخت این کیک باقلوای خوشمزه نیاز داریم به 2/3 لیوان شکر، 2/3 لیوان آب و ظرفمون رو روی حرارت قرار میدیم تا شکر روی حرارت ملایم کاملا باز بشه. قبل از جوشیدن آب باید شکر داخل این محلول حل بشه و بعد از اینکه شکرمون حل شد مقداری زعفرون که مقدارش دل بخواه خودتون هست بهش اضافه میکنیم. من از نوک قاشق چایخوری پودر زعفرون استفاده کردم. نصف قاشق غذاخوری آب لیموی تازه بهش اضافه میکنیم به همراه نصف قاشق چایخوری پودر هل و 1/4 پیمانه یا 1/4 لیوان فرانسوی گلاب. حدود 5 تا 10 دقیقه با حرارت ملایم اجازه بدید یک مقدار بجوشه و خیلی خیلی کم باید غلیظ بشه. برای مواد کیکمون نصف پیمانه شکر و نصف پیمانه روغن مایع رو با هم مخلوط میکنیم و هم میزنیم. شما میتونید با همزن برقی هم این کار رو انجام بدید. اگر از همزن دستی استفاده کردید حدوداً 2-3 دقیقه باید این مرحله رو هم بزنید. اگر از همزن برقی استفاده میکنید حدود 30 ثانیه تا 1 دقیقه با دور کند همزن هم بزنید کافیه. بعد از اون 1 عدد تخم مرغ رو اضافه میکنیم به مواد و حدود 2 دقیقه با همزن دستی هم میزنیم طوری که یک مقدار رنگ موادمون روشن بشه. 1 قاشق چایخوری پودر هل و تخم مرغ دومم را اضافه میکنم. دوباره هم میزنیم تا حدی که موادمون مجدد کرم رنگ بشه. اگر با همزن برقی این کارو کردید همونطور که گفتم حدوداً 30 ثانیه تا 1 دقیقه با دور کند همزن میتونید هم بزنید. در ادامه نصف پیمانه ماست پرچرب رو با کمی زعفرون دم کرده با هم مخلوط میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. مقدار زعفرون هرچی بیشتر باشه خب رنگ کیک طبیعتاً زردتر و طلایی تر میشه که مقدار زعفرون باز هم بستگی به دلخواه شما داره، اما بهتره که از مقدار کم استفاده نکنید. بعد از اینکه ماست و زعفرون رو با هم مخلوط کردیم یه مقدار داخل مواد هم میزنیم و بعد 1 پیمانه آرد رو که با 1 قاشق شربتخوری سرصاف بیکینگ پودر با هم مخلوط کردیم و 3 بار الک کردیم به موادمون اضافه میکنیم. موادمون رو کامل مخلوط میکنیم و بعد مایه کیکمون رو میریزیم داخل ظرف مورد نظرمون. من سایز ظرفم 25 در 15 بود و کف ظرف رو یه مقدار چرب کردم و مایه کیکم رو میریزم داخل ظرف. حتما فر رو از قبل با دمای 170 تا 180 درجه خوب گرم کرده باشید. ظرف کیک رو بذارید داخل فر و به مدت نیم ساعت، ولی باز هم مدت پخت کیک بستگی به قدرت فر شما داره. هر زمان که زیر کیکتون کامل رنگ گرفت و اطرافش هم طلایی شد گریل پایین رو خاموش کنید و گریل بالا رو روشن کنید تا روی کیکتون هم کمی طلایی بشه. و دیگه اینکه اگر خواستید از پخت کیکتون مطمئن بشید در آخر یه خلال چوبی بزنید داخل کیک. اگر خلالتون بعد از بیرون اومدن تمیز بود نشون دهنده پخت کاملش هست. بعد از اینکه کیکمون پخت و یه مقدار از اون داغی اولیه افتاد شهدی رو که همدمای محیط هست به کیکمون اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا کاملا جذب کیک بشه. کیک رو بعد از اینکه کاملا سرد شد برش بدید و بعد هم آماده سرو هست. امیدوارم که این کیک باقلوای فوق‌العاده خوشمزه رو آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو که لینکش رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم رو هم حتما ببینید. مطمئنم که عاشقش میشید. تا آموزش بعدی خدا نگهدار.